سلام خوبی؟ ممنون. امیر واقعا خامیت روز خیلی کلان داخل شهر و والیبال همه دنبال این جشن آرزو میگه از بس که جشن یعنی تیم قالمون برادر بام برای کن سنت یه خیلی چی سنت؟ چی برد؟ همه زانه دیر خیلی بین افغان یعنی بیجون تالا یه چیز رو هن سلویش نرفته بدبخت اینو چی کنم امیر واقعا ما یه خبری دارم سید چه خبری داری؟ الان همه جلوی فرهاد بکن واقعا ناراحتی بود. هر چیزی بگو همه شوچه خانه تویشو بیده واقعا اون ستوری بگم سید بگو امروز رفتم داخل شهر. من چه رفتم دیروز رفتم دنبال جشتم گفتم چند زانه بریرم. بعد رفتم داخل شهر. اون داخل شهر آقا سالار دیرم باش صحبت کردم. آقا سالار چه من داخل شهر دیرم. بعد ازش پرسیدم سالار هم واقعا خیلی پیگیر بی هی دنبال شرکتی جشت. من ازش پرسیدم گفت متاسفانه شرکت داخل زندانه. شوچه داخل زندان؟ بله. سلیم رفیق من خبر دام یا صبحی از گوزه نخواه حتی گو غیری صبحی طالبان چی نگفتی؟ من نگفتم با من چی گفتی نه یه هفته چیزی که آسیب خانم کرده الان شوکت خانم تو را زندان چرا بیدی؟ الان آقا سالار گفت رفتم داخل این و پلیس گزارش برم رو زمین سیستم تا شرکت متاسفانه داخل زندونه. الان گفتم جلوی بچه مگم ناراحتی بود. الان بهتره فرا داخل زندان بهتره یه 3 روز خیلی یک نیوی قبله برم 3 روز دی چند دنبالی گشتی الان که داخل زندان هم بهتره قبله نجی چرا بیزه نخوانم شرکت اون همون روز چو فرهاد گفت صبح ایستام شرکت نبی شرکت صبح زود وریستا برای داخل بیمارستان سی حساسیت دستلش اوز چی بی و خیلی دست شرق نبیم بله وقتی را داخل بیمارستان به خاطر دعوای چه از قبلی خاطر دعوا چه 2 نفر هم کشته و بی شرکت خانم متاسفانه 3 نفر بین ما کشته و بیفر بله همه کرم به خاطر این پشت دوری حتی خونم دارم به خاطر همین دعواتی من نمیتونم برم داخل دادگاه بله شرکت همه حکم داشت وقتی را داخل بیمارستان ازش پرسیدن شرکت همگی شرکت خانم ده متاسفانه او رو دستگیر رو بی شرکت خانم بریم داخل بله الان داخل زندانه بله دیروز داخل چلانتری بی بعد امروز فرستانش سی زندان نخواهم صبحی تا قسم بخردی مری بتنه از صبحی تا لام در مرامی قسم چرا بخواد بجی باور بشیدی همین رو بده کار و کار نه هر چیزی باور نشید از بعدا من بگه هر چیز بدون یا مگه اسلام پیجی شو یا من کاری خطی بخور تا خود از همه لحاظ کلن زرر بی دیوز ساله نترسی برم دستی هم بیره ما نزیه ازیت موچیدی ملا ایستا چی بریم دستی؟ چی بده؟ هم پادار با همین پای چپ چده این پای نگر روزی این زیستم ایکو بده اینا اشکرانه بزار حالا دوی تیرین سنه نیمه جلوش آزار شکن درد مسترم نجیبش خود نبرم بیپا حالا که هم دی اینو شوکت زوسی بهتره دی الان خمو فکر که شوکت خانم یکی بلایستشو برده یا ازای کشتنشو بلش کردنه خمو آزار تا فکر دی کردی الان که داخل زندانه خیلی هم زاش بهتره خب نه نجیبه تو پسی چه دی؟ میده خونه ابراهیمی بچه صبحی طالب ایسا پا و جیریویس یک سره جیریویس زنه خانم گمو دوی میخوامه امیت دنبال دوی میگردی و دروی کنی دی الان اون رو چند دینه زوست زو چردی
حالا ما دیروز بینیم به آن روز بیشتر گشت. آره بقدم یا بقل تو چه بیشتر ما نبی توجه با من نشدی به که خالت هم ویتی نه که خالتی چرا چیه بیسیش تو خسته تحصیل ها موتی بس اسلامتی تو یا وکال خود سلام سلام فرز سلام یه سری جلبی زور خرید تو نه بقدم خرید خیلی هذا بيقول ارزش تا خانم زیاد تو چی آیدا. زندون چه بینیزندو؟ ها سیتی؟ خاطر این ذره بود چوبی ذره که قبلا دو تا کشته داد خاطر اون ذره شد تو بردن چه این داخل زندان هوش داد و بیسی دست داشتی بیمارستان رو شکایت بردن داخل کردی؟ زندان اما آمده چه آواره رو بیده شکایت تموم میشه حتی شکایت من خیلی هشه اگر رضایت داد تو اگه نداد میدونم لا استا الان با مستوی خداوندی بودیم خدا قسم زینا خانم رو به مستلر دار درسته بله اینجا سنت چی بخوای باید سنه دینه نمی گروش تا آزار رو بگیر اکاش قبولش کنیم چیش سنه در منام خوشی نافراد یا ناخوشی فلان پای درد ایشون جبرای دوای زبونی چی دار خب بلان که تو از بچه قرص دارو کرده من که خستم کردی انت بارا آن رو سعی داروی سیانسی من یه ریال پیل دارم زی و نه ساله ده دقیقا یه پیل یعنی اساس بیانسی بچیه بازن یه پلیس بیچه میگه آهی دارم رو از زنگ زا پلیس اما این سوال درسته بره بنویسه سوال جلسه چی نی؟ اسلام ما از صبحی تا رات سه بار تیغه زنگ زمین نیدم سالار بدبخت گناه داره درست علای ما بلالی به سر ما و یه بلالی به سر تو از خویجی نتی یه تصور روزمان بزن ایجان بلا ایزان این کار بسه بوزه تمرین رو که پلیس هم بیایی خب ایران دوری کنه انا زنگ تماش و بسه بوزه تمرین رو ریجی وادي هون زنگ دو بابا به این خدا لیت چشون تا رو من زنگ مزن بچه‌ها کارتون میکنه اسلام و سالار بدبخت گناه داره میدونم که یه خود بیشتر نه آن روز از پیجی شوشه خانم الو دنان سلام خوبی؟ نقاطه خطو بی اسلام این کار بسه بوزی تمرین رو ریجی ده اصاب من هی خود ما که چی گوشی نبش کنم ما گوشی هم مسونم پاسگاه زوان میره که اول از زنزی اسلام خطی کنیم از گفته بویم اصلا منه تو خور چردی خانه بخدا قسم اصلا گرفتاری بحث سرم اصلا شرکت یه ریال پیل میدی آواز تو ایره بحث به درد سر میزه پاره سر پوف چه ما داریم نمیزیم گفت او کردیم این چی برنه بودیم برای چیا بخری؟ همین چه کنه زیرش هست کم ذره زرد کن اصلی همین داری زنگ زیر بود خون دادن. زینا عادی توی مال بدبخت شد بدبخت بشه ها آده فردا میشه چی شدی؟ واو یک ساعت هم اونو میشیده اما توی چی درست ناسی؟ معلومه سیاه بودی چی که درست نیست؟ واسه پاسش میاد استاپ شده بیده است یه پایی دیگه بس همون پاک که تو خیلی این کلی زود برنج بود فهم بس بوزه تنیه ریجل پاسگاه ماسگاه ای زنگ بزنه مون بندی با ساعته زن کن
خواهد این استادیوم الو سلام دوباره دنبال میکنه خیلی نمیکنه سی امیر گفتی یعنی یک تا لغت رو مخاطبه این پاسدان جا این پاسدان تا 3 کیلومتر بیرون قام تظبط الجو بيا اسلام اولا تو گفتی زنگ نیزنم و مأمور دوم همه اصلا همچون چیزی وجود نیاد نازم خوبه چه مأمور جواب مده آره پس دی جواب بدی زنا سرا پیام اسفت یک چیز وین نیز از خو امين ما تنیزم بازم بزنم معمولی چنو وقت نارمی خب بیا این آدرسی پیستانسی گوشیشون بیا خب بیا بخواد آخه و که گوشی نایست الان یا ده تمام گوشیشون الان رسید گوشی نمی پیستان سیشا گوشیشون نفهم عوض پیستان پای معمول به ایر بازوبی دپات اشکنام دیگه تیگم گوشیشون نموزه پیستان اینا خواب بیا پای معمول ایر بازوبی اونسه که یک گوشی ده پای معمول ایر بازوبی خط گوشی کنش کنه الو کوئی فیلم اعلان بیکاران سانس بیرون کردن اصلا من خوشی تو یه دقیقه بزنم خواهد می حال بدرونه یه چطور بده خیلی بلوردی خیلی الان ما شوچخانه تو آزاد دیدیم واقعا از اون موقع که از آقا سالار ایشنافتم تا الان کلن من در جایان بزن دقیقا دنبالش میگشتیم یک سری الان هم که میدان دنبالش گردم من هم امروز فهمیدم زنگ زر من جواب نده تا الان چه من گفتم الو زیرین خانم بیدون سکنه دیرکتار روبی بعد شوچخانه من نیست که الان 300 زمینه دولتی داره برازه خبر داشتی تو بگی شوچخانه میخوام آزاد کنم اینا تو 300 انجور کنم زمینه دولتی برم واقعا خیلی درد سر الان هم خدا قصه بی ماشین فروشم فقط اون آزادی ماشین در ازای فروشم برای نهارده حالا اگر هم سند روستا قبول نکنه سند شهر بخواه حالا هم سند شهر بخواه بیاری بعد این شبری خطا فقط زارن میشیم که بخیر سنت شهر بیاریم وقتی ما همین رو کلم بد بد صدراش که مصیبتی های تو موقع هستی چند تا راست کنم چند تا؟ با چی خیلی درست کنم؟ همین چرا کاش کنم یا چی؟ همین چرا؟ خب نمیدونم چه کنم داید دمسترم دوی داخل زندان خدا بکشون دوی اینجا میخوام برم دنبال دوی خمیجه رو از این طرف باید برم و یه رفیق به یه نفر بزنم و یکی رفیق من چون برای داخل زندان منم لباس چی نیاز داره هی بسیش کنم دنبال کاردش منم چی کنم
کاری باید نیا برند آخه زینا خواه میرند آخه زینا ده هیچ نتام هیچ که بالا سرتون اسلام آسیبت زرد کنید خود خدای دونی اسلام سوال چه آزاری بود؟ آزاد نه تامنش فعلا چندی هوش بگی بدنسی تامنش چطوری در کن من چه آزاد کاری چه کار کردن آی امی وای امی 11 ماه استم بردی تو ملا اسلام لا اسلام ماسه میخوی؟ آخه میخوی هاي sono penso. این مرد دروه آن مرد خب زعیب و تو جوابش نمیدی خب فعلا 300 درسی بخر برای ساده جواب موسیقی بخیر براتون آز حالا نه تا دوستا رو هیچی نخردی که ده همه شد چی 300 درسی زین اپانا باسی که ناسی شد چی ده؟ مجموع نمی؟ بس همین زاش چرا ماس بیشتر یا خیلی دستی رو بیشتر بدیم ملا ملا اسلام هم دوست نشید یه دستی نون بیده ها؟ نون بیده نبود مستقل کنی؟ اونم نمیدونم لیش اون رو تا برسه دست نونه فرزان اسلام Welke boyo? Welke boyo? Dat is je goede tijd. Salam. Salam. سلام سلامه؟ سلام. سلام سلام. هیچ هست چی زنگ
جان سلام بزنید خواستم بزنید جان بخور یه قاسالا یه سو تقریبا اونا چی 300-400 متر ای اطراف دیگه یو همین هم باشه سیمش اوسی یه خورده خلاف وجود رو به امام ماهنه شبی 3-4 تا رفیقش اومد زین ما داشت به مقادسان و رفیق ایمان جوابه که نزید ملیک آقا سالار آره آقا سالار جاسو دیدی رفتم دیش کدوم این جناب سروان خطا خوشی داره جان همه سلام چیز از پای جلویه. بگو ترتی همه چیز کامل جلویه جان سلامانه الان خطا خوشم میخواد بگه آقا سالار من زی عربه جان سلام یه آرام خایماله یه خایمالی آقا سالاری کنی درو من که خطا خو از بچی نشکسته تا بیشتر نشکنه الان سالار زیورا الان آقا سالار و رفیقه لی من از زیر عکس رفیقش انداخت این خواهد چی کار کنی عیسش نجا الان عکس جناب سروان گوش دیدی اینه و این بستی سیستمیش کرد خو یه لحظه سل ای کدملی کن چی چی کدملی شوکت خانمه شوکت خانم داخل زندانه اسمش بگو کلمیشه با میسم تا بگو کدملی شه هیچ بگوش ساسش چیز جان سلام رفیق سالار جان سلام کو جان سلام اسمش هم همین دو داره نبزم من درسته شرکت سنپور چه تا داخل زندانه که خیلی خوش داشت چند تا حجدان الان سکو 1 2 3 4 تا خوش داشت به خاطر یه ذره اینترنی روستا افتاد آتش سوزی به خاطر همین حکم شد مطمئنی؟ بچه مردم زوی من اصلا روز من ده بخواهی شکایتی بنویسم ده سیستمی رو چی خواهی؟ به سیغه چی خواهی که آزارش کنی؟ یا باید برای دادگاه دادگاه؟ الان این خود نمیکشه این دفعه شکایت کردی که سالار تنزی من خود نبیگی الان دیگه تحقیقی آقا جان سلام این مشناز یه آرم یه آقا سالار طوری نی الان میاد شکایتی داشتم پس اجرافته مثلا نرفتم یا دنبالش رفیق آقا سالاره عکس کنیم بهت تصویرش کنم؟ یا الان خود جان سلام ببین عکسشه آه جان سلام بهت تصویر دستم میکنه خب الان یه شکایتی نیست کنم اشکار ببینید اسلاما دست سر سالار بردار گناه داره با خدا آقا یه سالار گربته باید داره. تماس ای پا نپره یه بربچه داره آقا این خواهی یه بربچه داره یه دو تا پاش اشکست ما در جیب یا سال محمود گاهی دو تا پاش اشکست جناب سلمان رای بخیهش و زیر پاش پاره رو بیه رد باد پاره شده نشکسته هم فایل رو باید تو بگه زفتی ها بیره خوش ظلم داره کومه که گناه داره سالار اما من تا این سیستم اینه بابا الان یه لحظه تو تو زیر خب شکایت داری آشکار شکایت داری کت میته بگم ساسه سسیش سارسش هستیش خب 072 372 اسلام سنپور ها ها خب این عکس ده بیاد تمام عکسش رو بوم بده جناب سلمان بی که نه، گناه ولش داری کن. جناب سلمان بی آقا سالار ولش خود کن. گناه داری اسلام یعنی زیر ایرو آسای این دفعه ای بی احترامی کردی همین چند من یکی آخرش هم بیاد نامی عکسی بوده فی یا سلام کویی به هر نای همه رفتی خواست بای بپره و تو در نیه خود دنبال این سالار تو استا دست از سرش بردار اما کار نام ما فقط وظیفه رو انجام میدم که شکایت نیستم و برم دادگاه هرچی خواست یه رفیق زیرا سلام یه رفیق جان سلام یه رفیق خب الان به تای عکس پایین بگو که این بیستی جناب سلمان این خطا خوش هفت چرت میزنه میه داره نشتش هم بازه یک سره داره این خنده سه دسته کو ما نشته آه خلافکار اصلا در تو جنگی خب اینا خیلی بی‌احترامی کرد سه بی‌احترامی داره راست دفعه بی‌احترامی بی‌احترامی کرد صبر کن اون دفعه که بی‌احترامی کردی این چند نگفت خب الان اینجا بزنی تا راست میسی این پات ببینی های بالا من شکایت نوشتم ولی یه باره بی‌احترامی نکن من اعتماد به تو ندارم این پیان حقی گفت ما او رو چوبه میره ایشناسی بده ای پیا و چی داره به چی خنده ما خواست یک سری نشته به بازه یه لحظه یارو مثل خیلی در باید بیمارستان آوردش
ایگاه خیلی بله ایگاه باید الان زن آقا رئیس جناب داد سلام. شکایت کنم وایدا شکایت های بانه زنگ بزن الان زنگ بزن جناب سلام یه دوباره شکایت کنم جناب سلام فقط ببینم درو شده که پا شکسته بودی جناب سلام فقط الان این- فیلمت چه یه لحظه باشو فقط درو شده بود که شکسته بود جناب سلام الان فیلمت زمان یه آدمی اومد فیلم فقط یه بگو. گزارش بلیط مگه جناب سلام وایدا وایدا جناب سلام جناب سلام برو. جناب سلام نمی‌کنم جناب سلام این گوشی تن نیخوام برو جناب سلام نیمه. این شب من سی خورد این گوشیشو برش بیدش بدش کن آن درس اداره شکایت نکردی اما ما ایران جناب سلام میرن شاهدی هم سالات سی نکرد الان نخواه خب معلومی بود میرم توی ساجا دارما بسیم که خب ایگو خب شخصی میرم خود دارید ها امیر خب شخصی میرم توی واسادا جناب سلام تو چند سالته یا اصلا بلد نیستی جناب سلام تو چند سالته جناب سلام تو چند سالته جناب سلام اصلا یه چیزی آن که نه جناب سلام تو چند کاره سالته نیست چیزی همش خلاف آقا بچه چه چند سال تازه بده بود 25 سال 25 سال آه آقا خود نفهم یه بگو یه لحظه صبر کن جناب سلام سکم بخوام یه چند نگاه این گوشه ایده بخوام جناب سلام دست وش کن دست وش کن جناب این سلام گوشه ایدمه جناب سلام ولی یه بادا این بی احترامی نیست نفتاد که تاکی لیخنی ها؟ سلام تی گوش ندی ها مونه کمه بده جناب سلام دیگه ایش حق نکن. باطنه بره حق باطنه چیز من دیدش جناب سلام دوباره ما در خواهم شخصی قطع سال داستان برمی‌کنه آه شکایتی در نوشته ای تا تنشاهت خوش نوشته بود برای سراغ پرنده باشه خب رای کنم جناب سلام نه جناب سلام جناب سلام یه بوزی دارم میخطی لا کلو کجی ها؟ باش بابا دست در نکنه. فقط شکایت ده فقط اینو دروی نابودی کنم زاپوری جناب سلام جناب سلمان هم وقت اسبانی رو گیری چیز بخیر چیز بخیر من نگوش که سلام مکن من نگفتم عوضی بزنید جناب سلام خدا همین نون ما سمت زیاد ای پاته ای کنم ای کنم قبل از 3 سال بود میخوام بوده زنده و زد در سفر حقیقت میگیرم به خلاص ایران بودی دمده ایران زان نه خب بسیم به این درست کردی دو این کاغذ یا چیز یا بود تا بود درست باش خب بیا مرده قبل از 3 سال بود اینا کاملا گزارش این شارع سال خیلی گوش میگیری نه کباب میخواد کنم با برنج دمه خوبه؟ بینجا اینی این سال تونتر داره نستا او بالوی نسلی سا بالویش سرو ها خلاصی نبینیم رو ها ای خانم بچم بینجا کنم ساعت تمام کنم نیست آه آه چه؟ نه واسه تا درسل بسی؟ بس هاي خورد شبر امتى شبر بس اصلا مخبوط شده باش بینجا اینی
نه خواهد چند تا کنیم؟ من اصلا توبی خوبی بیان با برم به از سرسرا و بگم دیگه که نامیدش کنیم ها؟ نه این سمت اصلی فرق یعنی اون سمت اصلی و برم سمت بسرو دارم برم خراب بسی؟ حاضی هم مکش آره نوری نمیشه نه بس نتونم بس بروش آره هم بکمش ها؟ بکن بسه؟ افسده کن بس لا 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 فرزان تا اینه بگیرید این موجه این کنون یو بطای موجه این کنون داره بورمی مکسی واسه چه با؟ میشه؟ برای این عدد بیان نحسن
600. Gir. Bir baş. Gir. Gir. تمرینی بلیش کن. شاید صحبت. چی می‌تونی صحبت؟ برای میز عدا بیا. Como? ساسولای. Alışkınım. همچین زینه خانم؟ بله. برای کارکنان 2 تا شخص 10 تا شخص بود. تمرینی خوب. نشمسني يني ما يشتبهش. Ja, gewoon daar nog gezet. Gewoon de mischurizatie.
خوبه؟ ها. Papacy راست نسیته. فرزا بیا یه پیله بموده که توی هم بیا بیا بموتش که توی هم سب کن اسلام از درخت خورده. خیلی پر بود زدیدن اسلام کن بیش از عمال بود بعد زمینه تا